سناخان شد سمرقند گفتگی شیرتان با مناسبت جشن 70 سالگی کارمند شایسته فرانسه بلند گردد سرود بلبلانش ز گلدسته گلستان شد سمرقند شنید دستم که بستان شد سمرقند و جسمی رفتگان جان شد سمرقند که عالم از نوایش بخبر شد با شعر و شاعری کان شد سمرقند گلستان ادب آمد به عالم با حکم معرفت خان شد سمرقند کنون ما را شناخته اهل زمانه به هر دیده نمایان شد سمرقند ز هر حرف و هجایش پندریزد به اصل دین ثناخوان شد سمرقند میان عالمان علامه گشتد ز علم کوکبستان شد سمرقند بخارا سمرقند 26 می سال 2011 اسد گلزاده بخارایی